بانک اروپایی تجدید و رشد اعلان کرد که در اختصار کارمندان اگرو اینوست بانک دست ندارد. مسئولان این بانک گفتند تصمیم از کار راندن بخشی از کارمندان اگرو اینوست بانک را سهامان بزرگش گرفتند. بانک اروپایی تجدید و رشد خود 12% سهمیه‌های اگرو اینوست بانک را در اختیار دارد. انتون اوسوف سخنگوی بانک اروپایی تجدید و رشد در صحبت با رادیوی آزادی در این رابطه گفت: سالهای اخیر در شورای ناظران اگرو اینوست بانک نیستیم و از این رو نه در بررسی و نه در اختصار کارمندان این بانک دست نداریم. طبق قاعده چنین تصمیم ها از سوی سهامداران بزرگ و تنظیمگری ساحه بانکی در تاجیکستان یعنی بانک ملی گرفته می شود. اوسوف افزود بنابراین بانک اروپایی تجدید و رشد در اخراج کردن شماره زیاد کارمندان این بانک دست ندارد. عین زمان سهامدار اساسی اگرو اینوست بانک دولتی تاجیکستان است. 87 از 13% سهمیه‌های این بانک مال دولتند که وزارت مالیه از نام دولت به آن صاحبی می‌کند. چون بانک اروپایی تجدید و رشد خود را از طلب اختصار کارمندان اگرو اینوست بانک کنار کشید و گفت این تصمیم سهامداران کلان است، معلوم می شود وزارت مالیه و بانک ملی در اختصار کارمندان اگرو اینوست بانک سهم دارند. انتون اوسوف گفت بانک اروپایی تجدید و رشد سهامدار خرد و یا مینوریتری اگرو اینوست بانک است و بنابر جای داشتن اختلاف ها در استراتژی رشد من بعده این بانک در امور اداره آن شرکت ندارد. ولی به گفته او این سازمان به تاجیکستان در امر حل مشکلی بانک های گرفتار بحران شده اش کمک میکند. او گفت مشکلات بانک ها به زودی حل نمی شود. برای درک مشکل اصلی امور بانکی در تاجیکستان، بانک اروپایی تجدید و رشد یک شرکت کنسالتینگی را کرا کرده است که عین زمان وضعیت را از داخل می آموزد. وقتی نتیجه های این پژوهش آماده شدند، بانک اروپایی تجدید و رشد با بانک ملی برای معتدل کردن وضعیت بانک ها در تاجیکستان تلاش می کند. И мы рассчитываем и дальше работать в банковском секторе Таджикистана, чтобы укреплять его и развивать. اوسوف گفت فعالیت معتدلی بانک ها برای هر کشور از جمله تاجیکستان نهایت مهم است، چون که بانک ها به اصطلاح رگ های خونگرد هر یک اقتصاد هستند. انتون اوسوف میگوید بانک اروپایی تجدید و رشد تا زمان انجام پژوهش مشکل بانک های تاجیکستان از دادن هر گونه مشورت و یا دیاگنوز حالت بانک های کشور خودداری می‌ورزد. شرح بانک اروپایی تجدید و رشد در مورد دستورش جهت اختصار کارمندان اگرو اینوست بانک در حالی است که این بانک اخیراً نزدیک به 2000 کارمندش را اختصار کرد. اگرو اینوست بانک یکی از بانک های بزرگ تاجیکستان است که رهبریش را مرادعلی علی مردان رئیس سابق بانک ملی و معاون پیشین نخست وزیر بر عهده دارد. اگرو اینوست بانک و تاجیک صادرات بانک دو بانک بزرگ تاجیکستان طی 2 سال اخیر گرفتار مشکل هستند. در پی چنین مشکلات تاجیک پرام بانک و فنون بانک مفلس اعلان شدند، ولی اگرو اینوست بانک و تاجیک صادرات بانک با یاری دولت توانستند از مفلس شوی نجات یابند. دولت تاجیکستان 2 میلیارد و 250 میلیون سومانی به تاجیک صادرات بانک و 1 میلیارد و 70 میلیون سومانی به اگرو اینوست بانک کمک کرد. اما بعد کمک های دولت نیز وضعیت این دو بانک معتدل نشد و هنوز هم در پرداخت پول امانتگزاران عاجز است. بانک همچنان گرفتن پول را نیز از بانکمت‌هایش برای یک مشتری در یک روز تا 300 سومانی محدود کرده است. اگرو اینوست بانک یکی از بانک‌های نظام‌ساز تاجیکستان تا سال 2014 3/1 بازار بانکی را در کشور در دست داشت. این بانک همچنان مؤسس شرکت و کارخانه‌های مثل شرق، جمعیت سهامی پخته ختلان، تشکیلات قرضی باوری و همکاری و شرکت لیزینگی لیزینگ فایننس است. اختصار یکباره نزدیک به 2000 کارگر از یک اداره در تاجیکستان بی سابقه است. هرچند وزارت مهنت و شغل اهالی اعلان کرد که سال گذشته 2016 24000 کارمند در تاجیکستان از جای کاری خود اختصار شدند که نسبت به یک سال پیش 10000 نفر بیشتر بوده است.